بدون شک این گوشی یکی از پرفروش‌ترین گوشی‌های سال 2025 گلکسی A16 4G. درود بر شما، امیدوارم هر جایی که هستید حالتون خوب باشه. امروز در خدمتتون هستم با بررسی این گوشی پایین رده از برند سامسونگ که تو بازه قیمتی 10-12 میلیون تومنه. چقدر بدبخت شدیم که گوشی پایین رده شده 10-12 میلیون تومن. تشکر میکنم از فروشگاه موبایل سپاهان از اصفهان که این محصول واسه بررسی در اختیارم گذاشت. آدرس پیج اینستاگرامشون رو همین پایین براتون میذارم. شما میتونید هم به صورت حضوری و هم به صورت آنلاین با خیال راحت ازشون خرید کنید. ویدیو رو لایکش کنید، کانالم ساب کنید. بریم تو بررسی ببینیم این گوشی پایین رده چیا داره. بخش اول طراحی و کیفیت ساخت. جایی که با یه گوشی طرفیم که زبون طراحیش با بقیه گوشی‌های سامسونگ دقیقاً یکیه. قبلا پرچمدارای سامسونگ طراحیشون یکم متفاوت بود، الان کلاً همه گوشی‌های سامسونگ شبیه به هم دیگه شدن. کیفیت ساخت این گوشی تماماً پلاستیکه، اما پلاستیک با کیفیت. خداییش طراحی فریمش حس خوب و محکم بودن میده. سمت راستش کلید پاوره که با سنسور اثر انگشت ادغام شده، به علاوه کلیدای تنظیم صدا که جاشون خیلی بالاست و دسترسی بهشون یکم سخته. حتما باید انگشتتو بکشی تا به دکمه‌های تنظیم صدا برسه. پایین گوشی درگاه تایپ سی، اسپیکر و میکروفون اصلی، سمت چپ اسلات سیم کارت هاست که از یه سیم کارت و یه دونه مموری کارت همزمان یا از دو تا سیم کارت همزمان پشتیبانی میکنه. بالای گوشی هم فقط میکروفون دومه. تو بخش جلویی محافظ صفحه نمایش از جنس شیشه است. منتها من هر منبعی رو که گشتم، به خصوص GSM آرنا این طرف اون طرف گشتم، هیچی در مورد محافظت صفحه نمایش این گوشی گفته نشده بود. نمیدونم گوریلا گلاس هست نیست، پس حتما حواستون باشه اگه این گوشی رو خریدید حتما روی صفحه نمایشش از گلاس محافظ استفاده کنید. حاشیه‌های صفحه نمایش هم به شدت زیاده، به خصوص تو بخش پایینی که البته توی این بازه قیمتی یه چیز کاملا طبیعیه. دوربین سلفی همون بالا توی ناچ قطره‌ایه، بالاترش هم خروجی صدای مخاطبه. پنل پشتی این گوشی کاملا ماته، کثیف میشه ولی خیلی نشون نمیده. من این طراحی ماتو خیلی بیشتر از طراحی شفاف دوست دارم. چینش دوربینش هم شبیه بقیه گوشی‌های سامسونگ، بیرون زدگیش هم خیلی کمه و روی سطح صاف هم لق نمیزنه. در این حال این گوشی از IP54 هم پشتیبانی میکنه که میتونه تا حد زیادی در برابر پاشش آب مقاوم باشه. ضد آب نیستش، چیزی که توی نسل‌های قبلیش نبود حالا اینجا هست. حداقل میدونی اگه یه موقع بهش آب پاشید اتفاقی براش نمیفته. از نظر خوش‌دستی هم خیلی گوشی خوش‌دستی نیست، خیلی هم گوشی بددستی نیست. 200 گرم وزنشه و میشه باهاش کنار اومد. به طور کلی کیفیت ساختش توی این بازه قیمتی به نظرم خوب و قابل قبوله. تنها باگ طراحیش این محافظت صفحه نمایششه که گفته شده فقط شیشه است، معلوم نیست حالا چه شیشه‌ایه. صفحه نمایش این گوشی سوپر امولد 90 هرتزی، ابعادش هم 6.7 اینچه و رزولوشنش 1080 یا همون فول اچ دی. در مورد حاشیه‌های صفحه نمایش بهتون گفتم، خب حاشیه‌هاش خیلی زیاده نسبت به قیمتش، یه چیز طبیعیه و باید باهاش کنار بیاین. در مورد درخشندگیش هم بهتون بگم که صفحه نمایش خیلی درخشنده و روشنی نیستش. روی حالت دستی نهایتا درخشندگی این صفحه نمایش میتونه به 390 نیت برسه که برای محیط منزل، برای جاهایی که مثلا محیط بسته باشه کاملا کفایت میکنه. ولی توی محیط باز درخشندگی این صفحه نمایش روی حالت اتوماتیک میتونه به 808 نیت برسه که اگه مثلا شما زیر نور خورشید باشی نمیتونی محتوای صفحه نمایش رو خیلی راحت ببینی و حتما باید دستتو بندازی روی صفحه نمایش تا سایه بیفته بتونی صفحه نمایش رو ببینی. کلا صفحه نمایش روشنی نیستش. کنترل رفرش ریت هم روی این صفحه نمایش به دو شکل انجام میشه، حالت استاندارد و حالت های. حالت استاندارد که صفحه نمایش همیشه روی 60 هرتز میمونه و حالت های هم اینجوریه که صفحه نمایش همیشه روی 90 هرتز میمونه و اصلا ادپتیو نیستش که مثلا بخواد بیاد روی 60 یا حالا بیاد روی 30 هرتز قرار بگیره. همیشه روی 90 و توی برنامه‌هایی مثل اینستاگرام، تلگرام، یوتیوب هم دقیقاً به همین شکله و این خودش میتونه توی مصرف بیشتر باتری تاثیر بذاره. اینم بهتون بگم که صفحه نمایش این گوشی از قابلیت Always On Display یا همون صفحه نمایش همیشه روشنم پشتیبانی نمیکنه. در مورد دقت رنگی این صفحه نمایش هم بهتون بگم که گوشی پایین رده است. دقت رنگی صفحه نمایشش خیلی درست نیست، دریافت لمسش خیلی سریع نیست و کنترل نورش هم اینجوری نیست که چشمتون رو اذیت نکنه. یعنی اگه چشمای حساس داشته باشی آخر شب که نور صفحه نمایش کم میکنی قشنگ چشمتو اذیت میکنه. ولی به طور کلی نسبت به قیمتش صفحه نمایش خوب و قابل قبولیه. ولی خب اینو بهتون بگم تو همین بازه قیمتی صفحه نمایش شیائومی نوت 13 مثلا از این بهتره. جا داشت یکم بهترش کنه ولی خب دیگه نکرده.
تو بخش امنیت سنسور اثر انگشت این گوشی از نوع خازنی روی دکمه پاور و عملکردش هم خوب و قابل قبوله، ولی یه نکته‌ای رو من بهش برخوردم لازم میدونم بهتون بگم. این گوشی رو من میبردم بیرون که باهاش عکس بگیرم، واسه اینکه اتفاقی نیفته یه دونه کاور سیلیکونی انداختم روش و اونجا بود که اثر انگشت منو اذیتم میکرد. یعنی از اون سوراخ کاور سیلیکونی باید فشار میدادم انگشتم برسه به دکمه پاور و اونجا منو اذیتم کرد. یعنی اگه میخواین قاب روی این گوشی بندازید بدونید که این اثر انگشته ممکنه اذیت کنه. اسپیکر این گوشی هم تکیه، کیفیتش کاملا معمولیه برای انجام کارهای روزمره. یه آهنگی بخوای باهاش گوش کنی خوبه، ولی کیفیت آنچنان خفنی بهتون نمیده، بیس هم نمیزنه. خب بریم سراغ سخت افزار. پردازنده این گوشی دقیقاً همونیه که روی گلکسی 15 سال گذشته سامسونگ هم بودش، یعنی مدیاتک هلیو G99. واسه انجام کارهای روزمره این پردازنده واقعاً خوبه. کارهای روزمره شما مثل استفاده از شبکه‌های اجتماعی، از این برنامه به اون برنامه شدن، تماس گرفتن، پیام دادن رو خوب انجام میده. ولی خب توی گلکسی 15 یه کوچولو توی محیط کاربریش لگ زدن و باگ خوردن رو میدیدیم. خیلی گوشی تند و تیزی نبود، این یه کوچولو از اون بهتر شده، ولی توی محیط کاربریش شما سرعت خیلی بالایی نمیبینی، لگ زدن رو میبینی. مثلا اگه بخوای خیلی سریع باهاش کار کنی، از این برنامه به اون برنامه سویچ کنی، یه لحظه میبینی که گیر میکنه، ولی در کل کارهای روزمره شما رو خیلی خوب میتونه انجام بده. در مورد بازی کردنم بهتون بگم که میشه باهاش بازی کرد، ولی خب حال نمیده. بازی پابجی و کال آف دیوتی رو من روش تست کردم، بیشتر از 40 فریم نمیتونه اجرا کنه، ولی خب میشه باهاش بازی کرد در حد مثلا 1-2 ساعت. ولی بازم میگم بازی کردن روش خیلی حال نمیده، رو بخش گیمینگش خیلی حساب نکنید. تو بخش نرم افزار این گوشی با اندروید 14 و وانیوهای 6.1 عرضه شده و به گفته سامسونگ تا 6 سال آپدیت اندروید میگیره که این دیگه واقعا چرت و پرته. یعنی اصلا 1 ریال شما برای خرید این گوشی روی آپدیت 6 سالش حساب نکنید. نمیگم نمیگیره، ولی اینجوریه که مثلا 4 سال دیگه اندروید 18 برای این گوشی میاد، انقدر لگ میزنه، انقدر این گوشی کند میشه که دلت میخواد گوشی رو بزنی توی دیوار. پس کلا روی آپدیت نرم افزاری این گوشی زیاد حساب نکنید. حالا پرچمداراش سخت افزاراشون قویه، میتونه پشتیبانی کنه از اندرویدهای بالاتر. وقتی اندروید بروز میشه سنگین‌تر هم میشه دیگه. پس پردازنده این گوشی اندروید 4-5 سال دیگر رو خیلی خوب نمیتونه اجرا کنه، گوشی کند میشه. ولی در کل رابط کاربریش وانیوهای 6.1 سامسونگ، وانیوهای 7 هم به زودی دریافت میکنه و عملکرد نرم افزاریش خوبه. ببینید محیط کاربریش، رابط کاربریش خیلی تند و تیز نیست، ولی جوریه که کارهای روزمره شما رو خیلی خوب میتونه انجام بده. و اینم حتما باید اضافه کنم که روی رابط کاربری این گوشی یک سری از امکانات نرم افزاری که روی گوشی‌های میان رده، بالا رده قاتل پرچمدار یا پرچمدار سامسونگ هستش اینجا نیستش. مثلا سامسونگ دکس اینجا نیست، یا به صورت پیش‌فرض این گوشی نمیتونه اسکرین رکورد بگیره. یعنی شما به صورت پیش‌فرض گزینه اسکرین رکورد رو روی این گوشی نداری، میتونی از نرم افزارهای سوم شخص استفاده کنی، ولی به صورت پیش‌فرض نه. در مورد هوش مصنوعی هم بگم که کلا بیخیال، روی این گوشی اصلا نیست. ظرفیت باتری این گوشی 5000 میلی آمپره و نهایتاً میتونه با توان 25 وات هم شارژ بشه که البته شارژر توی جعبش نیستش. مدت زمان شارژ شدنش هم تقریبا توی 1 ساعت و 35 دقیقه، 1 ساعت و 40 دقیقه است، اما شارژ دهیش واقعا خوبه. از اونجایی که سخت افزار خیلی قدرتمند و پرمصرفی هم نداره، میتونه توی استفاده سنگین 1 روز کامل رو بهتون جواب بده. البته این استفاده سنگین که بهتون میگم بازی کردن خیلی زیاد نیستش. مثلا خیلی زیاد از شبکه‌های اجتماعی استفاده کنی، تماس بگیری، پیام بدی، کلا کارهای روزمرت خیلی زیاد باشه، راحت 1 روز کامل رو بهتون جواب میده. در مورد موتور ویبرش هم بهتون بگم که عملکردش حتی از معمولی هم یکم ضعیف‌تره. یعنی وقتی ویبره میزنه یه صدای خرخر از توی گوشی میاد که واقعا ناخوشاینده. در مورد سنسور مجاورتش هم بهتون بگم که عملکردش الان گلس روش نیست و میبینید که توی تماس گرفتن کاملا اوکیه. حالا اگه گلس روش بیاد ممکنه یه مقدار مشکل پیدا کنه، ولی در حال حاضر سنسور مجاورتش هم عملکردش خوبه.
خب بریم سراغ بخش آخر این بررسی، بخش دوربیناش. دوربین اصلی این گوشی 50 مگاپیکسل با f1.8 که از لرزشگیر اپتیکال پشتیبانی نمیکنه ولی از فوکوس خودکار پشتیبانی میکنه. دوربین اولتراوایدش 5 مگاپیکسل که از لرزشگیر و فوکوس خودکار پشتیبانی نمیکنه. یه دوربین ماکرو به درد نخورم داره که اصلا در موردش صحبت نمیکنم. دوربین سلفیش هم 13 مگاپیکسل با f2 که از لرزشگیر و فوکوس خودکارم پشتیبانی نمیکنه. بریم سراغ عکس‌ها و ویدیوهاش تا کامل براتون توضیح بدم. خب اول بریم سراغ دوربین اولترا واید. عکسای این دوربین دقت رنگیش خوبه، داینامیک رنجش حتی توی شرایط نوری سختم در سطح قابل قبوله، نویز توی همه جای تصویر به مراتب دیده میشه و سطح جزئیاتش هم اصلا خوب نیست، یعنی این عکس‌ها رو نمیشه روش زوم کرد و جزئیات خیلی زیادی دید. البته این دوربین 5 مگاپیکسل و انتظار خیلی زیادی هم ازش نیست. عکسای دوربین اصلی به صورت پیش‌فرض 12 مگاپیکسل ثبت میشه. دقت رنگی این عکس‌ها تو اکثر شرایط خوبه، ولی گاهی وقتام که تو آفتاب شدید باش عکس بگیری یه حاله زرد روی تصویرش میفته. داینامیک رنج این عکس‌ها در سطح قابل قبول جزئیات سوژه‌های نزدیک خوب ثبت میشه، ولی سوژه‌های دورتر یکم حالت مبهم پیدا میکنن که البته واسه این گوشی یه چیز طبیعیه. اما از بدیاش بخوام بهتون بگم، اول اینکه نویز توی همه جای تصویر دیده میشه و دومیش هم اینه که گوشه‌های تصویر کاملا به هم میریزه و جزئیاتش به شدت افت میکنه. عکسای دوربین اصلی رو حالت 50 مگاپیکسل، دقت رنگیش دقیقاً مثل حالت قبل، اکثر اوقات خوبه، یه وقتایی هم کلا همه چیزو زرد میکنه. داینامیک رنج در سطح خوبیه، ولی اگه خیلی بهش سخت بگیری مثل اینجا نمیتونه قسمت‌های تاریک تصویر رو در بیاره. نویز توی این عکس‌ها خیلی کمتر از حالت قبله و سطح جزئیات سوژه‌های دور و نزدیک هم به نسبت خوب ثبت میشه. در کل عکسای 50 مگاپیکسلیش خوبه، ولی به عنوان یه گوشی 10-12 میلیون تومانی. عکسای با زوم 2 برابر یه برش از تصویر دوربین اصلیه، دقت رنگی و داینامیک رنجش دقیقاً مثل حالت‌های قبل، منتها جزئیاتش اصلاً خوب نیست، یعنی زمانی که یه کوچولو روی عکس زوم کنی سریع افت کیفیت رو می‌بینی. عکسای پورتری این گوشی فقط با دوربین اصلی ثبت میشه. دقت رنگی و داینامیک رنج این عکس‌ها اینجوریه که اگه تو سایه ایستاده باشی خیلی خوبه، ولی اگه بیای تو نور آفتاب کلاً به هم میریزه. سطح جزئیات سوژه به نسبت خوبه، جدا کردن سوژه از پس زمینه هم در حد قابل قبوله. سوتی میده ولی خب نمیشه خیلی بهش ایراد گرفت. در کل عکسای پورترش خوبه. عکسای دوربین ماکرو این گوشی هم اینیه که دارید میبینید و اصلاً عکسای با کیفیتی نیست. عکسای دوربین سلفی هم دقیقاً مثل حالت پورترست، دقت رنگی و داینامیک رنجش تو سایه خوبه، ولی توی آفتاب کاملا به هم میریزه. اما از اون طرف نویزش خیلی کمه و سطح جزئیات سوژه هم نسبت به قیمتش واقعاً خوبه. کلاً گوشی‌های سامسونگ حتی پایین رده‌هاش دوربین سلفی‌های خوبی دارن. عکسای پورتری دوربین سلفی هم همه فاکتوراش دقیقاً مثل حالت قبلیه، منتها جدا شدن سوژه از پس زمینه اکثراً با سوتی اتفاق میفته که البته انتظار بیشتر از اینم ازش نیست. دوربین سلفی این گوشی نهایتاً میتونه با کیفیت فول اچ دی 30 فریم ویدیو بگیره. کیفیت ویدیوهاش نسبت به قیمتش به نظرم قابل قبوله. دقت رنگیش خیلی درست نیست، انگار یه حاله کم نارنجی روی تصویرشه. داینامیک رنجش، من الان پشت به آفتابم، داینامیک رنجش در سطح قابل قبول و خوبه، سطح جزئیاتش هم به نسبت قیمتش خوبه. لرزشگیریش هم الان به این شکل، من دارم راه میرم و چون تستش کردم میدونم مثلا کلا لرزشا رو نمیتونه بگیره. در کل کیفیت ویدیوهای دوربین سلفیش نسبت به قیمتش قابل قبول خوبه. ویدیوهای دوربین اولترا واید نهایتاً با کیفیت 1080 30 فریم ضبط میشه. دقت رنگیش نسبتاً خوبه، داینامیک رنجش هم در حد قابل قبوله. نویز هم که تا دلتون بخواد توی این ویدیوها دیده میشه، هیچ اعتقادی هم به لرزشگیری نداره. سطح جزئیاتش اصلاً خوب نیست و فقط به درد این میخوره که این ویدیوها رو توی صفحه گوشی ببینی. ویدیوهای دوربین اصلی هم با همون کیفیت 1080 30 فریم ضبط میشه. همه فاکتورهای این ویدیو هم دقیقاً مثل دوربین اولترا وایده، با این تفاوت که سطح جزئیاتش یه مقدار بهتر میشه، ولی بازم به درد تماشا تو تلویزیون مانیتور نمیخوره، همون تو صفحه گوشی باید ببینی. لرزشگیری هم که کلا تو در و دیواره. خب بریم سراغ عکسای شبش. عکسای دوربین اولترا واید توی شب نه روشناییش خوبه، نه دقت رنگش، نه جزئیاتش. جالبیش اینه که حالت نایت مود هم نداره و کلا دوربین اولترا وایدش توی شب تعطیله. عکسای دوربین اصلی توی شب اگه جایی باشید که یکم نور باشه، روشنایی و دقت رنگش خوبه، ولی نویزش خیلی زیاده، سطح جزئیاتش هم چندان جالب نیست. با فعال کردن حالت نایت مود هم نویزاش یکم کمتر میشه، کنترل نورش هم بهتر میشه، ولی سطح جزئیاتش تغییر چندانی نمیکنه. عکسای دوربین سلفی هم دقت رنگیش بگیر نگیر داره، یه وقتایی سوژه رو زرد میکنه، یه وقتایی هم رنگش درسته. نویز این عکس‌ها خیلی زیاده و جزئیاتش هم چندان جالب نیست. با فعال کردن حالت نایت مود هم دقت رنگ کلاً به هم میریزه، اما در عوض نویزا کاهش پیدا میکنه و جزئیاتش هم یکم بهتر میشه.
خب دوربین سلفی این گوشی توی شب ویدیوهاش خیلی جالب نیست، لرزشگیرش که کلا تعطیله. من گذاشتم گوشی رو روی سپایه که حداقل نلرزه و اینکه از دو طرف داره به صورت من هم از این طرف هم از اون طرف داره نور میتابه، ولی میبینید که پر از نویزه و جزئیات خیلی خوبی هم نمیده. در کل ویدیو دوربین سلفیش توی شب تعطیله. ویدیوهای دوربین اولتراواید توی شب به این شکله که میبینید حقیقتا انقدر بده که ارزش تحلیل کردن هم نداره. ویدیوهای دوربین اصلی توی شب روشناییش نسبتا خوبه، به شرطی که توی محیط روشن باشید. دقت رنگیش هم درسته، اما پر از نویزه و سطح جزئیاتش هم خوب نیست. ولی خب به شکلیه که اگه یه جایی کارتون گیر کرد میتونه کارتون رو راه بندازه. خب اینم از بررسی گلکسی A16 4G. بریم سراغ جمع‌بندی. اول از همه اینو بهتون بگم که این گوشی بیشتر به درد انجام کارهای روزمره میخوره. یعنی اگه شما میخوای مثلا بازی سنگین، ادیت ویدیو انجام بدی، پردازنده این گوشی سخت افزارش کشش اون کارا رو اصلا نداره. حالا این گوشی به درد کیا میخوره؟ اگه شما گلکسی A14، A13، A12 یا حالا قبل ترش داشته باشی، به نظرم میصرفه بفروشی بیای اینو بخری. حداقل صفحه نمایش امولد بهتون میده و توی رابط کاربریش عملکردش روونتره نسبت به اونا. ولی اگر گلکسی A15 داری به نظرم نمیصرفه، چون ارتقای خیلی چشمگیری نسبت به اون نداشته. پردازندش همونه، باتریش همونه، فقط صفحه نمایشش 0.2 اینچ بزرگتر شده. در کل برای انجام کارهای روزمره گوشی خوبیه. رسیدیم به آخر این ویدیو. امیدوارم که این بررسی براتون مفید بوده باشه. ویدیو رو لایک کنید، کانال رو ساب کنید. سوالی هم داشتید توی کامنت ها بپرسید. خیلی مخلصم. خدافظ.